سه بابو در تیلی من خیلی برای امضا بزنی چه با عمله امضا کنی تو نیست زیاد ناراحتی زنگ زدم سر جناب سایگو دیای برش مسلمان در نیکنی مسلمان در نیکنی زینب خانم تو آدم ربایی چی؟ سلام خوبه؟ سلام علیکم خبر حال سلامتی نشارت همسایه خی بیاری هوا چقدر گرمه غالي ها مخاصمة إن شاء الله قام تشوفوا بقى دبارة من الشاشة ويايتي قام تتصيزي رازمة مية شيء ديرو زمان بين منزلي هيك الشاشة سبيانة خبر داري نه خبر ندارم اصلا اینکه یه جورایی مشغولی اگه یا زینه شرط داده بود چه نامتعدی و اینو خب میشه چون شاید سیبوی مشاهی و بینونی که شاید گینه بکن که میشون انجل مایی امروز خواستیم یه چند دیوار اینکیم توی چه سفیه شدیم خورده بهش رسیده که تا موقعی که بخییم جدس بسونیم تا میشه به همونه خواستیم لا یه خوب نشمه ماشا آوردی؟ مش عارف بس الباص خوبی؟ باص داری؟ مش داری؟ الباص آسیب خواستم سوال راست آگاه هوا جرمی خیلی راست نه؟ نه نه لیوان مال همسایه بعد ببرش بریم نه سون نگاه وقت یه جا به ریا بدش باید این چیزی آتور دیش بی زن بهتر بگی دلون نشاده الان 34 هفته من بودی خب یعنی یه ماهدم
فعلا اگه مثلا مثلا 36 هفته مثلا کامل چه بخواد کنم مثلا ما خیلی مثلا چه درد و دل درد امروز صبحش رفتم پی ماما هنگو یا احتمال زیاده کنیم زایمان زود دست بجره من ترسم شونه نشاده مثلا اینا مثل دنیا بیا میخوای لباس تر تیره بسونیسیش برای چی کنه باید تاکنش ممکن خدا امید رضا خراب بود نه بنده خب ببینم چیه سب بالا سمونه ولی این چیه هم تو میخواد سرام چیزایی هم یه چند حالم بهتر بگیم جایی رو باید دیوار اینش کنی این بخاطرش یک جت بشه باید خورده خراشش کنی نه؟ خوش بگیش بابا تراکم میشه براسو خیلی سیدش کنی بعضا میلا شروع کنی و منتظری تا چه؟ امروز جت رسی بعض آخر سکام؟ نه امروز جت رسی هیچ نوش کار کن و فعلا یه خورده خمولاسه پیوش کنی تا ما خیلی چی بیام دست مسکیم بسون جت آزر لباس کار نه لباس همش رو کسیف بینیم با لباس خانشا چون شو الان خیسم سر بندست الان خیسه یعنی؟ من خواستم خود این دیوار رو بطراف شما با این لباس هم برای سراغش نه مثلا خیلی کار کنم چه میشوش بشه به معنی با این لباس هم کار کنم خیلی شو سالی نمیدونم خیلی سنجین جزه میشه یا جسد کنم باید بزنی؟ باید بطراف میشیم با قشق باید جزش کنه برای لای درزن بجاره از اون کنم باید هر ذات این یا آمد داشت همه دار نه همه دار
زنگ کاش لباس کاملی شستی این چه باینه خیلی بهتر نیستی کاش نمام سلام زینب خوبی؟ سلام خوبی؟ چه خبر؟ کجایی؟ چی می‌گی؟ کار که مشغول کاری خب زندگی بدبختی بیچارگی توی خیلی کاری خواهدی؟ آه ببادم بعد شما؟ سلامتی خبری نیست تازه نگی کنیم به سر دوی محمد بزنیم از چه میزارم چه بزندون اسکن دوری که زارات میزارش میدوری خنده و میسا خود دنیا نون دنیا نه همین 20 پلاس دوش مرد دو بوش همون خواب دیده نمستاخته نگو درونه سرمای زارا خانم اومدن اومد پیشاب نکنم میدینی نوست بابا ایشون افتان که زرخانه زندونی بسوزن تو بستیم؟ آرای وچینی جلوتان که باید حتما امضای زرخانه باش بود و از رو دست نیستش باش من مرا که وچی دی نامی دادم بجی دادم تا نچیک و میشه چقدر سلامتی شد میشه خواهی بگوانی نه هم ها هم نه مزمونی کار نیست باید و همین زینب چند دیخوام دیگه من والا الان تا مای از الان تا 15 روز 20 هر از ممکنه ما بر ماست بار بجا بشواره سلامتی سلامتی خب ایسی شاو میگون چی زواد چنی ما وقتی گم همی خونم کنم اجا روزی بیار زندگی اشکال نمونه بخواد درود بسر دنیا یاوی که خب مایی چی معتیش به زرتش کنی بعد من پرست رو تکنون بیام تایی تو برامتی من آزار نمیزنیم تن داخل خونه ایده با چی ترسی؟ خب یه ترسم بخواب تو مثلا او بجم دست مثل دیر خواهشی و یه زینی شباچی دست وریده مثلا همه چیز برو بلاسون شکل درسته چی مثلا مخصوصی چیزای ممکنش که نمکنشون مثلا که من این خامش ها هستی جدی بخاطر خطی چه مثلا اگه که ما چتینی سر پر آمد بریم رزرا بستدن همین خب زنده و مثلا دارم دست دست بارم نیست بخو یا مثلا مرد دست زرتی که واسه دست شونزی نمیشان صحبت که چی خود پیلمون چه زای بزرون برم مثلا که کاش مرشاد پیل داشت الان سیستمونی بسن سیبت سن مثلا هیچ سیلان سیمسوش سکو ما بزازی خونه هیچ آنه نروره خونه هم ما خونه نیستون ما شاید از بیام رو مادر جرخه هم اشکال نهار به امیزا واسه چند روز زندگی کن اشتراک ما نبینی خود روزه بیرو خب زنده و خون میگاری فرچینو ها نیو بیام دیشان شام یه تو نداری هر درست میگیرم دوچین ناتی خب اما انشالله چی بس دنیا من بیام تی تنک میشم راضی که نه تو برای از زرا خانم بسمده خب خیام همزا مثلا مرد اگر نبسمده های چیام بزنده میکن نه من باور کن چی گفتی بی خانم زن خیام بدتی و چی بیری که خب بلیت نریسن میچه همین الان شاید نه اسم سخوار همین الان هم میچیدی منه خب تو بگه خب با نرمی صحبت بگه اگر زرا خانم مادر نمیده بسنده هرچی محمد پسر شد
تو الان نجسی زان نه نه از بری نرید ساختم میمنه راست کنی اگه راست کنی کن آدرسش کنی نه لاستف شنه کشی خدا درست که تایت سمده تو باید صحبت دو بخواه چون ما برم تیست زندگی از زن خانم بسپده صدا نه خورو حق داشت هم میسیش من 20 سوال رو انگار شدم سیسه هر بار یه زیر ایگو بره و نایست بگو تا و نرجس مثلا که دو خواهد خیلی دوست جوی تو باید باید صحبت الان تو دونستی چی گوشت بهتری جبه دونستی ما مش شرایطی نیست اون چی بخوام که من چک کنم بگی خب بونه مزیر و یعنی بگم چون با نایست حرف بزنم بگی خب نایستش الان تا دور داری هیچ زای نداری وظیفه‌ش نیست بخاطر که من کنی چون خیلی درست شد خودتون نه اجازه مثلا بخواید که نرجس به دامش بده هرچی محمد پسر دونی اینو خدونی از بر خانم بسمده ما شما حق نهار به محمد خب تو سخت این دوران باردارین تو بخششی 9 ماه میشه که میبینی خب و مشانش که نیا که مچه؟ لازم میشه که نیستی خانه انسان هذا سر عين يكون بعد قولي كني تسكن عمره لا وانا على صوبتي كني خطي بويا مية صوت ما داخلني ولا بيشو صوبا متسد الدنيا ياخذ ميشون هم زافتوني وانا على صوبتي كني ومن وانا مثلا چون که ما خوشم بعضی سر مشکل مثلا این وقت بیا واسه سونی گوی نه بده خواب Questo fa 3 anni, 6 primi, 0 che rosa non si. نه دست در خدای میل. اصلا واقعا خوشم میاد بازی سیسی بیکار اونو است بکنی زایناش لذی تای. خوزای پناهت نه هیچ نظری نه اون نظرات نه ولی ما اتفاق خودمونی چون مثلا هر در خانم بسمده خب یعنی باید روان بود تا ایگو ایست تو یعنی بلاسه که کجا یعنی من تو چرا؟ ایگو چیه چی بخوای دست ببری یعنی چی ها زینه ها سیکو کاری مکشی مشاهده اصلا مدام تیم بزرگتر وای الان مثلا بشا بیا به هفته گوش بجرم نه البته بفهمی تو باید از خود راضی چون پیش کنیم من به درود زرافان و آزاد و میسیه بود و بسمده خود دونی ایگو مشکلش ها یه وقت سرطی نیاری سیکو یه وقت خود چند درد سردانی از این نوت سویت سرم تبیدی کنی تو باید که ما چون کنی بزر مادر بریز از این بسته آفزین بسه برامدن بدی خیلی کم برامدن اصلا ایگوید سه اصلا که خیلی سه الان از این در تبیدی کنی چیز دارم اسم در نرشی بیام از زنده تخراب بکنم زینه ها بینه من زنده تخراب کنم تو خود آزاد اومد تو خب موما عزیزی گفت یه فیجی که درود زرافان بسمده بیام خیلی تو الان من از الان به بعد یه فکر کنم با حال تو چه اجا آوارو برید مثلا تو سرپنا آدرام نه اجا خواست پیدا فکر کنم با حالی به تلفن چه نمره هیچ زان رو سرپنا نرو بیا باید به حال تو فکر کنم باید نرجس بریز نرجس مکنیستم و بریز مثل آن رو باید تسلیم ما بنامه بعد گفتم نه من فکر بگم سکوت چه زیدی؟ چه مصرف شدی؟ هیچ مسئله شد هر دم بزن بگو چه دو؟ سکوت حیران فکر کنم فهمی؟ نگاه من جالب برای یه همسایه خانمه چه طور داشته بود یعنی چی؟ حتی این کار اشتباه چی؟ میگه اگر در خانم بسمت ای خانم زمین مجبوری برم وای بشا خاچ مسترم دیگه از الان به بعد یه فکر به حال بکنی که اجا آوارو بیرون بینه یه سرکنم و بید باید فکر به حال خود واتساپ کنم بفهمی؟ هر چیز ایزام فکر میکنم باید کنم هر چیز ایزام میکنم اصلا فکر نکنم زایده بویی به چیزی بخوای زندگی زای 10 نفر بوی زای فیلچ نیستی رو بدر درست رفتم زینب جون تا هیچ حامله ایسته هر چیزی بزرگتری درست رفتم اشکال نداره الان من منو وسیله زی غانی من
جسی زید آه دیگه راحت سکو اصلا وارد نشدم حتی اصلا نگفتم دوباره یه ببینیم درست آقا مشاده خیلی با خوشحالتر حرف بزنیم چه میجایی برای انزلینش مش آقا یه زورای فقط تدیدی کنی تدید چی که بخاطری بسیشی چند نگم مشان یا بخاطر بچه‌یه پلیسا یا بخاطر بچه‌یه یا بخاطر بچه‌یه و نواده فیفی هم بخاطر بچه بشه هم سیگار درویده سردیون رو سرمایه فیجی خطر خمه شام کنی زاور یه فکری کن تا یه فکری به حال خود کن بعد وقتی بیچاره بیامد نمیده چه ضرر بود در کار میکنی فکری نیست خواهی نداری بیا خواهی بجی من ها فکری نیست خواهی نداری زن پشت بس بیشتر نیست آزار جلوی خانم تا میشه هیچ حرف میزنه نگم بس بگو چی بگو چی زینم نگم اسم آه؟ بگو چی بخاطر بچه چند میگم تو همین الان شنبوی خواب باید وقتی محمد هیک داشت بس نرجس دیگو باشتلا بسونه یا وقت همین چه ضرر کرد بود در آواز نرجس و من نه حق دار کرم حق دارد روایتی هی محمد بسر به حقش هم حقش نه مشا حق باشی چی؟ آخ مامان با من نرجس هم با این چی؟ ترام مشاده خواهش که دو بازی برای دبات صحبت شده بخواه زیلم که بداخل بله متقد پرویو تو پرو تدی ما پروتا یاد آخر خوی میار بزنی چیو من کار من انجام بدم مزن کو اونو بخرم تشنیون من خسته شدم سیم او خرده نه بکن اصلا اصحال و رساله زن کن بیتایی زمان بزنی یا نیتایی؟ ایتا همه میسی دارد بونیو آه مران ایتایی های مران
نشین یه وقتی تا چه باید سکنم؟ هستایم تاختم زنه مردم کن نه از نام تقصیر نیست چون همیشه بیکار فقط خیلی خاصی به خاطر خیلی فشار که خیلی مثلا کار میکنیم که خیلی خواستمانه نست کار باز نجی انجام میدیم ها به خاطر میکنیم دیگه اون زنه مردم کن ایویسی می چمنه بالای آنسی ایویسی کو کاری کنی ایران آشنا کنی میته چیزی بیتراش بیاز میشه خواهم اگه خود چوب سید هستا بیان تا واسه میکنی میته دست هم بیسی نه که انتظار دارم صاحب بسازید با تیز انتظار نه دادم بشین سید یه شادا سکو الان مخو بیکار چست تا قیمت آزر چه آزاری ها راضی به بجد ها نه راضی به بجد نکو ها نکو موقع کانسل تو سپال کنی کار کنم برندش ادامه مشغول مونه تشکیل زایمان زود رستی خب باش آزر بسونی یعنی آزار دکتر یا سابقه نه دارم از تابت سابقه بودیم خب برو نه مثل زندگی شبونه خودم بازی تر آورد بعض جاهای جاهای سفت الان اصلا بکنم یه سنجی بگه ایسا ایره نه کنه راحت توی آب شده پشتش
حالا فهم سلام علیکم. سلام مشاهده رو؟ چی گیری؟ باش سلام چه خبر؟ سلام علیکم دام خوبی؟ ایشان تونده ساعت آزاده بکنه. نه ها نه برای پیش آزاد ها خود رضایت جشنو یعنی چیش ما روزات چطوری دام؟ من با جناسایگو صحبت کردم. گفتم من یه شرط شروطی با مهشاد دارم، باید مهشاد این شرط رو قبول کنه. قبولم چه؟ من فعلا گفتم موقتی زینب آزاد بکن به خاطر بچه‌اش. چون گفتم داخل زندان اذیت نبوده. بعد او کارم داد. چه خیلی دوش اون رو جمله مبینیم نزاییمش نزدیش. اون بدیم مامور داشت جیبه دیگه مهشاد رفتم ته مهشاد سعی کردم مهشاد سیزده چرکوشم. میگه برای سلام مو اوشن مجبورم چی بخوام باید ازدواج کنم تو مثل خواهرمی راستی گفت من ندارم چه سره راستی یعنی چه یه با همه بیشتر خلاص زندگی کنم یه چی به خاطر زینب گفت تو باشه با من ازدواج کنم به خاطر زینب من هم به خاطر بچه‌اش میگفتم فعلا موقتی آزادش کنم تو باید با عمر بنی ازدواج کنی یعنی چه روشن تو گفتی بیا تا برای سر زینبیم الان یه بار میشود خانم صبر کن تون مرد ما باید صحبت شدم قراره که با عمر بنی ازدواج بکنیم بگو خب بعد زینب کلن از زندان آزاد بکنیم الان یه رضایت موقتی مدام چه زینب آزاد بود به خاطر او بچه‌اش داخل زندان اذیت نبود و یه مثلا به خارج نه بگه زینب آزاد بود بزن زن خودش همین الان زنگ زنم تو دیسکا بیاد یعنی تو تازه گیری تو برای سر زینب الان گفتی بیا برای سر زینب الان یه دعوا رو سگو یه پولم داد و اصلا پولش باسه من تازه مو گفتیم بیا برای سر زینب خب یه دعواتی هم میخوام زنگ بزنم تو دیسکا بیاد میخواستم تو یه جوری بچشم بیارم ایره چه تهم بفهمی که مشاد خواب با عمر بنی ازدواج کنه چون که عمر بنی صبر کن خیلی خانم دارم صحبت میکنم دارم صحبت میکنم این آقا قولمو داشت که با عمر بنی ازدواج بکنه من هم قول بهشتم زینب آزاد کنم بگو خب حالا با عمر بنی الان زن رسمی شه زن قانونی شه ولی گفتم فعلا موقتی زینب آزاد کنم تا یه بچه‌اش داخل زندان اذیت نبوده یه هم با عمر بنی ازدواج کنه یه الان یای رب پس از کار ما پشت سر ما رو با عمر بنی دعوا این صحبت چیه پشت ببینید اون روز اول بشیدی چکو وقتی مسخار نیست چکو مجبور شی کنی باشه ازدواج کنی چی نه؟ مرشاد میخواد روز اول قبول نکنه مرشاد روز اول چه نشست با عمر بنی هم که بعدی روزی چی برای آقای احمدی بعده باید الان بچشه زن قانونی زن رسمی شه الان هم میتونم دنبالش کارت بگیرم بگو خب اینطورم دنبالش کارت بگیرم چه زینب بود داخل زندان به خاطر آدم ربایی ولی به خاطر خود به خاطر مرشاد بیشتر هم به خاطر او بچه‌اش ما این کار رو میکنم مرشاد صبح 5 ساعت آماده باشه باید برسته صفحه عقد بشینه سیغن بخونه بیاره با عمر بنی سر زندگیش زینب هم همین رو زندگی کنه ما ادعاشو درستی کنیم بنده به ساعتش همه چیش درستی کنیم سی خوش بچه‌اش دلش خواست با مرشاد زندگی کنه در خدمتش دلش هم نخواست با آخش نامی رو واسه با بچه‌اش بجید میتونم با ما ازدواج کنم یعنی چی؟ باید ازدواج کنی الان زنگ دارم جان سگو تا بیانده چی؟ بیا برش دوباره چون ما با جان سگو صحبت شدم فعلا موقتی گم آزادش بکنیم حالا من موقعی باید زندگی ازدواج زندان نمونی حالا زینب کدومه؟ من این سری زینب من با قانون دست دادم با غیران که نخسته و به تعبود کار چین از مسلاقی و باید خواستای بزرگ چین سفید بکنی نسیبت صدایی به دنیا بیایی اصلا خوب سیاری کده حالا ما این چند وقت از بس با این بوی سوتنی عادت چینی در زیار مثلا حسش نیکنی راست خیلی دوست کنیم چرا؟ دوستو تا همه شاد زینب چطور بهتر و گریه بشه حالش بد میدم که بیمارستان بسته بعد نظر فامیلی هی گو شکمون در دیکنه پرگیرم در دیکنه احتمال زیاد
این زایمان زود رسمی اما نه زود الان زینب فقط 20 روز دیگه خواهی یا 15 روز ولی از کل احتمال زیاد از امروز تا این 15 روز 20 روز باردار حامله‌ای بزنی فشارش بره. حالا یعنی ترس منتظر گفتیم خدا شد که مثلا خوشن روزات اجدا آزاروی چه داخل زندان زیاد و هم خوش هم بچش ایران وجود دوباره گفتن اینا تحت فشار چه با عمل بینی ازدواج کنی اجا با عمل بینی ازدواج جدی دوباره بومش داخل زندان مجبوری منو با خلاص کنم هم فکرش کنم لا بيض أخي سنة ورواد من شاسين أغادي تساتة دوادو أبجي بيش اللي راحتي من أقولش كه طب بتبيان بيش نبيه ما از زمانی که زینب خانم اومد داخل زندگی ما با مشاد تصادفی همش دردسر رو بیستیم همش دردسر رو بیستیم ما از زندگی راحتی داشتم سیخم داشتم زندگی میچیدم روشن به مداد زینب زینب خوبی؟ رسیدم بخیر روشن با من خیلی ممنون آره خوبه؟ دست بوس نه زمن نکرد اصلا فکرم پیش دوم بشار خیراتونو بری مرزاعت نامه فیده زینب خوبی؟ جمع بشي ها دختر و مادر همدیگه رو میبوسن همدیگه رو میبوسن روشن دوباره فکر نشام هم که به خاطر بچه خیلی نجانبی به خاطر میشه اینم شدید لاتندی تو به خاطر بچه ناراحت بیا به خاطر مرشاد هم که هر شو ایرو خوش تینا و هر شو در عذاب ناراحت هم بیا ها گسر بسوزی رو زاید دام ولی مرشاد گفت چطوری روزا دام توی سرش گو واقعا ممنون تا آقا روشن گفت به خاطر بچه و خون میشه آید رو زاید مرشاد من شرط شروط برش نگفتی شرط الشروط سي أول يوم كان بخاطر بتسوي سنة هذا بيو نه دوی کنه زینب خانم أنا بيو سب زاد تصل بيو زینب خانم عملت نگه أصلا كسي زاد بعد بکن تو با مرشاد شرط دست گفتم باید با امول بنی ازدواج بکنی كذا تازه. تركي أصلا حفشة بقى مرشاد سیت حرف راست رو زینب نیزنی حفصة بزنم ها؟ أش قلتم بخاطر بتسوي بخاطر سيكون. أنت يرزادي صد بار بعد گفتم حرف راست رو زینب باید بزنی زینب ما نشستم با مرشاد شرط شروط بستم که با امول بنی ازدواج کنه اگر با امول بنی ازدواج نکنه ما رضایت 100 سال به زینب نیام خودم خودونی جرم آدم ربایی جرم سنگینی حبس ابد داره حتی اعدامی هم داره بگو خب مرشاد هم قبول چه بعدین هم امضا چه زنی خانم تو در جریان نیستی زینب در جریان نیستی ولی مرشاد قبول چه این شرط دار فهمیسی این شرط قبول چه فعلا ما موقتی رفتم با جناب سرگرد صحبت چیدم گفتم زینب آزاد بکن به خاطر بچهش اذیت نمو داخل زندان تا مرشاد با امور بنی خود زن رسمیش حسه زن قانونیش حسه فقط یه صیغه عقدی بخونه الان یا صبح زنگ زنم جناب سرگرد میگم این اصلا آدم نیستن باید داخلمون زندان بود شو جوجو أصلا حفشة بقى بچه امضا شدی این با مولو ازدواج کنی؟ روشن که ازدواج کن من ازدواج نچیدم ازدواج مکان تیتر نمیزد من منو با بدون اسم شرط چی بخاطر آزار بیرون یورم مزندوم بخوان ازدواج بخوام مثلا شرط قول نکنم اخی باش ازدواج کنی؟ والله خود اصلا باید دوره سایت نپیم روی کنیم با فهمی؟ تو گفتی بس خواهر درو چردی؟ همین عشان میگم بس خواهیم خب شرط قول چیزی بجی امضا زدی اصلا نخواست آزار رو بویتنو اما زدو بیاد بهتر بیتایتنو بوی و کلی در مشکل خطوره اصلا تو شرط قول چه با امال ازدواج نیستی سیر واسه خب بذار برات امال بدی بابا درت همین سیر ری متنه همین بابا درتی ری من من اخر چی برای امضا مرشاد. بزنی چی با امال ازدواج کنی تو نیست زیاد ناراحتی زنگ زنم جناب سرگرد بیای برش مسلمان در تو نیکنی تردیدی کنی مسلمان در نیکنی تو تردیدی کنی زینب خانم تو آدم ربایی کردیه اصلا فهمیدی جرمت سنه چرا رفتی داخل زندان فهمیدی یا نه فهمیدی یا نه برد آبایش تا با امال ازدواج فهمیدی یا نه ایبرو میشم تو خود اینا باید با بچه همین زندگی کنی اینا این برام با امور همون داخلمون ساختمون خون زندگی کنه ساختمون نیست هم داده ساختمون صاحب بیام خبر داشتی؟
نه زینب ای اصلا طرف خبر خونه داشتی نداشتم. به من نگفتی زینب بای من اصلا بشم رفتن اون برنامه کاری خبر تو سیتر نگفتی سکرم خبر نداشتم به برنامه اوسی چه هم دیلدا چه هم فهمیستون چوشنگی باد زینب آزارو بو به این خاطر من سکرو اجای بخوای کار کنی مرش امور بینی نوشن بر نشاد موری کمش سارا امور بینی هیچی اوشن نمیدن دلکن مسارا ساختمونی اوشن نوشن دلکن مسارا بسته تو زن که زیره زیبرا نزینی را یعنی چه زیمیره تو رفتی بنزین امضا زدی چی باید مونه ازدواج کنی میزانه آمرا اصلا سه قطعه نگفتی یا من نخواست ناراحته بود خاطر بخوام بتسم بیام یعنی تا چه خواستی بود تا ساشه سنج تا بطل دنیا برست تو دونی به خاطر تو زنم بیکاره چی؟ نخوام یادم ها؟ دونی به خاطر تو مشای کاره چی؟ خواستی بی به خاطر یه بیچی تو داخل زندان اذیت نمید به خاطر که اصلا بسیار به زندونیان بهتر بی بهتر بی؟ آه، بهتر بی. بفرما برم برم دوباره الان برم. خود دونی خب نه یعنی چه زنده بهتر پیش هم هستم زنده جایی. بکنی یا ما رزین خودم زنده ای ما گفتی روشن اثر دستوزی بی بخاطر به صدی روز ادامه نه ناراحت نبود نه ما بی جان ما ناراحت چی رقم اما با ما احساس میکنم نه به خاطر بسیار میخواد زیاد فکر مکن بخری به خاطر بسیار کتن ناراحت مکن مردم یه چی 3 تا 4 تا زنیشونه الان مشاد 2 تا زنی خوابشونه اگر مشاد دوست داشتی واقعا دوستش داشتی خب این کار با پدرش نیچه ها آدم سکو برسه زیر برم ساختمونه خواستی بیبه تا ساختمونه بدم آدم رو با یعنی چی؟ ای با پدر تزیر برم بیبرمش بیتا بره خود مادرت امیر باشین زندگی کنی اصلا مادرت هم خود بتره زینب سکرو ما ساختمون اوشن زردی بمیسه بخو زردی یه نامه اوه دام ما و سیاست امضا میسه یسم بخوای کار کنه بخوام عمل بین نبره مرشاد ها اوشن جا هم مرشاد ها عمل بین اوری که مسئله فکر میشه سر وقت ساختمون اسمش وقتی که ساختمون زردی میسه برن شکار سکنی ساختمون ای آقا زردی میسه ساختمون مال منه منه ساختمونی که مسئله بخوای کار کنه من این بشوره نیاز ما در هم مشا امضا زدی چی با مونه ازدواج کنیم در برابر رضایت اصلا زینب با من خبر نداشتم من از این برنامه خبر نداشتم چون شنیمت مرشاد این پیشنهاد داشته تا فهمست و من همین با مرشاد دعوا شدم مرشاد زرد شدیم گفت مرشاد به چه خاطر اومی رفتی به بابت چی اومی رفتی اوشنج نات تحت فشار تهدیده چی که ببرم مال بین بسو تا مو زینب آزاد مثلا شاید همه اشتباه کنم چه مانعی که به مشا شاید واقعا خود بخیر میخوام مهم است خوال می مثل خواهد بسر امضا زندگی خواهم باشه ازاد کنم انسان ها چرا گر زانکی زنده بزنه مرشاد دارم حرفت گوشی کنم اما باید تو مثل حرفه اما ببین دختر عمته فهمیسی؟ دختر عمه آدمی تره با دختر عمش با دختر خالش دختر عمو دختر دایی این ازدواج بکنه فهمیسی؟ با خود خاله نیتره با خود عمه نیتره ازدواج کنه یه بار دا گفتی امول بنی مثل خارمد یعنی دون چه کنم باید با امول بنی ازدواج کنی باید الان یادش رفت چه کاری چی نه یادش رفته خشیزه بیزر دلش سی خوش بهترین زندگی داشت بهترین آسایش داشت خب چرا می داشت آقا خواست ساختمون بیمه تا ساختمون با خوبی اصلا بذاریم نام خوش بذاریم نام داری خانم من آدم رو بایی که بیسم داخل سیاست بردم بحثم به درخت یعنی خودتون ثابت کنی داری خانم یه برایم یا که توی دخترت بایستی یاسون چه اوسی تو روزی نیست تو بره درخواست دار روی قاتل یه بار زیازده اون درودی چیزی داره خانم میگن ته خود واسه یه مدت هم مسخته فینا به نام منه داره خانم باید خود واسه ساختمون رو زردی سری باشه ایران شکار تکنام مون داخل زندان خودها قانون ایا ترس تکو خودها قانون ایا ترسی پرست ساختمون ثابت گوری اجا قانون بود قانون سبین از ساختمون به نام منه مثل یه سنن ماشین به نام منه
قانون بو ما بگم با یه قال سیاست عمر را امضا میسید زدیبی رساخ مزه نام خوش قانون هیچی قانونی که تا حالا هم نفهمیسی تا الان چی تا الان مشکل وجود نفهمیستم. اومد به خاطر دکتر دیگه این کارو بکنی قانون چی نیش کنی ها ما رفتم مشاد بو اگر زیاد زمون روزی چی در داد زنگ زمان 110 دوباره یاد درش تا هم خطا مالا بکن با امولبنی باید بارم عقد کنم تو که الان داخل شناسنامت اسم امولبنی هسته زن قانونی هسته زن رسمی هسته فقط یه حاج آقا بیا یه وثیقه بخونه سی تو چه حلال بویه ما رفتم داری خانم اگر من خیلی خویه پیش ما اگر دوته خوش هم باید زندگی کنی آخه باشم برا اصلا یعنی چه باش برم ولی سازیر برم خونه نیدش بهتم بشینی ولی ازیر برم یا واش چلاق سنو چه ازیری نی یا ایره بابا باش سامت تو دلم سوسی تو حالا چه میگم اصلا برا تو از موقعی که با آقا از واسه ایمان بدبخت بیچاره چردی من یه دلم نه سود اینقدر بیسته. توی وشته چی بیا سکرا علام دلم سود بیست واسم تو شنجه پرو چردی آقا شاید باش تا بریم تو شنجه پرو چردی ما چه باروشم اچه این بدبخت بیچاره یک کارتون خوابی الان بیا صاحب خونه ما بگو نه تو لیاقتت یا داخل زندانه یا داخل خرابیه لیاقت هم داخل خود صاحب میشه با بیا لیاقتت یا داخل زندان یا داخل خرابیه فهمیسی؟ مو داره خانم دوست دارم با همه زندگی بگیم مرشاد بدش که بیا برید باشو برم نه بهش آدم سه که حالا حسن دینا خستم شده اصلا سید باید نبیام بیام حقیقتا بوی منه هم بیری انچه برید سازیره برم انچه لامو زندو بی برید سازیره برم یا زای پیرین یا زای با زهر دمونی هزه که اینی تو سب کن همیلی بوس هر کنه بدینو بیایی فهمی آقا بس کم زمین کن زیرم وای رختت ایگام حق نه بدینو بیایی از نمو بجروی بکن بلا وایس ببینم زور مزه زینه وایس بچم بشین کت ایگام بلا کو 10 بار 100 بار زون زور مزه به بالا بالا بلا هزه که اینی خبره کن ایرای نه ایرای آبرم نه ایرای خبره کن خبره کن نه وایس تو